سلام به همه. امیدوارم روز خوب، دل خوش، سلامتی شروع کرده باشین. بریم با هم این کتلت خوشمزه که توش قارچه با هم درستش کنیم. اول از همه من میخوام یه مقداری نمک بریزم توی آبه که مزه خوبی به سیب زمینی میده. 4 تا سیب زمینی ها رو میذارم و درش رو میبندم، میذارم تقریبا نیم ساعت برمیگردم، بعد لهشون میکنم. اینجا عزیزانم من سیب زمینیام درست شد. 4 تا دونه پختم و اینجا جعفری دارم و گشنیز تقریبا 2 قاشق پره و میخوام با این گوشت کوبه لهش کنم. باید له بشه و 2 تا تخم مرغ هم دارم. 2 تا تخم مرغ هم الان بهش اضافه میکنم و بعد ادویه هاش هم فلفل خشنه و 7 بهارات به ایرانی و زردچوبه و نمک همیشگیم. اینا رو براش میریزم و قشنگ باید له بشه. بعد اینو من میخوام توش یا میشه تن ماهی بذارین یا سینه مرغ یا سجق، این سوسیسایی که مال ترکیه است، هرچی میشه توش گذاشت. اینو من توی تیک تاک دیدمش، ولی من یه ذره کوچولو همیشه چیزایی که درست میکنم یه کوچولو فرق میکنه. من اینو لهش میکنم، بعد اینو باید توی آرد سوخاری بقلتونیش و یه دونم تخم مرغ داشته باشی و تو روغن سرخ میشه. خیلی خوشمزه است برای سحری، برای افطار، یه چیز عالیه. سوپم که محشر شد، سوپ عدس داشتم. پس بریم من اینو له کنم و برگردم که چیزی توش بذارم. شاید تون ماهی توش بذارم. و اینجا من یه نصف تخم مرغ دیگه میخواست توش ریختم، لهش کردم اینجوری. ادویه هاشم قشنگ قاطیش کردم، اینجوری شد. الان تخم مرغ رو میخوام یه خیلی کم از این نمک ریختم توش به همش بزنم و اینا را اندازه کف دستتون درست میکنیم. اول میذارین توی این تخم مرغه و توی آرد، میتونی آرد سوخاری باشه ولی من آردم از تایلندیا خریدم، البته هر آردی بکنم بشه. و من به جای تن ماهی میخوام قارچ بریزم. دخترم قارچ دوست داره، گفت قارچ بریز. میتونین از این سجقا بریزین، میتونین تن ماهی هم وسط این سیب زمینیه و بعد قلتونینش توی این تخم مرغه و تو اون آرده و تو روغن سرخش کنین. خیلی سریع هم درست میشه. آردش مال من اینجوریه، من از تایلندیا میخرم، صداش خیلی بلنده. توی اسمشم اینه. میتونیم برای میگو، برای سینه مرغ، برای همچین چیزایی خیلی خوشمزه و عالیه. توش یه ذره هم فلفل تند است. آن به قارچه است. قارچه را فقط من یه تفتیش میدم آبش بره، بعد میذارمش تو این زمینیه. اینجا خیلی کم من توش از این نمک ریختم، نمک که خودم دوستش دارم، همیشه میگم نمک همیشگی. این دیگه بسشه، فقط میخوام آبش بره، نمیخوام سرخ بشه کامل، برای اینکه با اون سیب زمینی‌ها سرخ میشه. اندازه کف دستتون میتونین بردارین و از این قارچ، حالا میگم قارچ میتونین بذارین، میتونین سینه مرغ بذارین، میتونین از این سجقا بذارین برای بچه ها. این چیز سریعیه و خوشمزه. الان اینجوری میتونین تو فر بذارین، میتونین تو این هواپزا، حالا هر که البته هر جوری دوست داره. من الان میقلتونمش دوباره تو این تخم مرغه و دوباره تو آرده و همه را که درست کردم برمیگردم.
اینجوری اینا رو همه میذارم اینجا. وقتی دیگه کامل تموم شد برمیگردم براتون، چون وقت زیاد میگیره، چون دستکش دستمه اصلا آسون نیست، به خاطر نره تو زیر ناخونم یکی همین که تو ویدیو نمیشه، ذره سخته. ولی اینجوری میتونین هر فرمی و اینو در بیارین و اول میقلتونینش توی تخم مرغه و بعد توی آرده. این آرد سوخاریه که من حاضری، البته این تو اروپا، من تو ایران میدونم آردای سوخاری خیلی خوبی داره، ترکیه هم من دیدم. و یه ذره با دستتون مرتبش کنی. میتونین تو سینی فر بذارینش تو سینی های فر و میتونین توی این هواپزا. خیلی چیز خوشمزه‌ایه و سریع هضم میشه. بچه ها مطمئنم اینجور چیزها را دوست دارن. من همه را که درست کردم برمیگردم چون وقت میبره. الان من روغن رو میریزم تا اونجایی که لازمه. باید یه ذره گرم بشه. یه ذره که گرم شد دونه دونه اینا را گفتم که میتونین با یه چاقو قشنگ شکل بهش بدین که شکلش در بیاد، قشنگتر میشه. روغنه که داغ شد برمیگردم. این الان دستشه. هی باید وایسین زیر روشون کنین که یه طرفش نسوزه یه طرفش خام باشه. البته چون سیب زمینیش پخته و قارچش خیلی هم چیز نیست که کامل سرخ بشه، ولی شکل قشنگی میگیره. مایتابه هم خیلی مهمه که نچسبه. من مایتابام شبیه چدنم. این خوبه و یک دیگه هم دارم مثل قابل مامه، اون خیلی عالیه. مال ایکیا اصلا دوست ندارم و هیچ وقت خودم نمیخرم شخصا. شاید بابای بچه ها من دوست ندارم. مال ایکیا اصلا هیچ چیزش کوالیتیش خوب نیست. این از این. نه کتلت شبیه کتلت سیب زمینیه، توش تخم مرغ و قارچ توش گذاشتم با آرد سوخاری سرخ شده.